خب بسم الله الرحمن الرحیم. به نام یاد خدا درس امروزی خود را آغاز نیم در ادامه درس های گذشته. درس گذشته ما راجع به یک بخش پروداکت کارت بودن و امروز یک موضوع دیگر را در جاوا اسکریپت میخوانیم و ببینیم که امروز قرار است که روی کدام موضوعات صحبت کنیم در جاوا اسکریپت. خب ببینین امروز چند موضوعات را یا چند موضوعی را در اینجا میخوانیم تحت نامی حالا چند متد هستن به نام کی داون، کی اپ و کی پرس. یک از شاگردام قبلا پرسیده بودن از ما که کی داون و کی پرس و کی اپ چی هستن، کارش چی هستن. امروز توضیح میدیم، اما ببینیم که قرار هستن که روی کدام موضوعات در اینجا در این سه موضوعی که در اینجا هستن به چی صورت کار گرفته میشن. اول اینکه بخش کی داون میان. کی داون وظیفه چی هستن؟ زمانی که شما لفت کلیکی از ماوس خود را پرس منین، یعنی چی اتفاق بیفتن؟ و زمانی که ماوس کامپیوتر خود اعلام میکنین، یعنی همون طرف لفت اعلام میکنین، با او زمان چی اتفاق بیفتن؟ و زمانی که امو را فشار داده یا مثلا حالا پریس میگیرین چی اتفاقی بیفتن. لذا در اینجا سه حالت دارن که اینا شاید در قسمت های مختلف استفاده شن که ما حالا میایم به صورت عملی یا به صورت چی کار نیم که به چی صورت هستن و کاربردش به چی صورت و به چی شکل هستن. یک چیزی دیگر را بازم ما کودهای بعض از قسمت های CSS را ما کپی میگیرم به دلیل از اینکه وقت نگرن. ما فقط کودهای چی رو کار نیم، تنها بخش جاوا اسکریپت را همگیتان اطلاعات دارین. در قسمت CSS میایم کودهای مورد نظر را ما در اینجا پست منیم به می ترتیب. کودهایش هم اگر احیانا دوستایتان و دوستایی که در یوتیوب بیننده هستن و اینا را میخواین لازم دارن در گیت هاب برن، من لینک زیر در دیسکریپشن ویدیو هم میگذارم و شما میتونین که از اونجا هم فایل ها را دانلود کنین و استفاده کنین. در اینجا میایم ابتدا CSS لینک میدیم به می ترتیب و در اینجا هم میایم در داخل فولدر CSS /style.css و بعدا قسمت داخل باری یا در داخل قسمت تحت عنوانی حالا خود بادی HTML میاییم در اینجا و پرس چی کد رو پست کنیم. ببینیم که در اینجا ما چی نوشتیم. ما در اینجا لپتاپ ماندیم، در داخل از یک UL تعریف کردیم. اگر شما دوباره بیاین در لایو سرور یک سرور را باز کنین، چی ببخشین براوزر مورد نظر خود باز کنین، ببینین که در اینجا چی نوشتیم و چی کارهایی را ما توسط حالا کی پرس و مثلا قسمت کی اپ و کی داون در اینجا کار میگیریم. ما یک همچون گزینه را در اینجا کار گرفتیم. ببینید در اینجا در حال حاضر یک همچون دیزاین را درست کردیم و در قسمت بالایی همچون لایف سرچ ماندیم. یک گزینه را ماندیم که در اینجا شما یک محصول را حالا درج کنین یا نام را یا یک پروداکت را و در اینجا ببینید که چی اتفاق میفتن به این شکل. درستن؟ خب ما حالا حالت های مختلف دارن. البته ما در اینجا یک نمونهش در اینجا مد نظر گرفتیم و قسمت بالایی اگر متوجه شین در برای سرچ هم یک آیدی تعریف کردیم و برای یو ال خود هم یک آیدی تعریف کردیم. حالا قبل از اینکه بیایم کد های جاوا اسکریپت آغاز کنیم، در اینجا یک اسکریپت کد را می نویسم و در اینجا هم البته شما میتونید که در جا همینجا هم کد کار کنین، یعنی در داخل تگ اسکریپت در همین قسمت هم میتونین کد کار کنین بدون از اینکه شما بیاین در داخل چی. امروز ما میایم در داخل زمین کارم که اکثریتتون شاید برای شما جدید باشن و چون از این خاطر ما در داخل این بخش کد کار نگیم. ببینید که به چی صورت هستن. ما میتونیم که دقیقاً شبیه بخشایی که در قسمت حالا گزینه‌های تحت عنوانی چی داشتیم جلسه قبلی داشتیم، مثل وریبل ها و امثال از اینا، در اونجا ما تعریف کردیم و یک بخش در اونجا آوردیم. ابتدا یک وریبل تعریف کنیم و در اینجا وریبل خود را از نوع کانستی حالا سرچ میگذارم به این ترتیب و این را هم مساوی به document.getElementById و آیدی خود سرچ را در اینجا پاس میدیم به این ترتیب. به این شکل هم میتونین استفاده کنین و به شکل‌های مختلف دیگر را هم میتونین حالا در اینجا استفاده کنین. البته یادتان باشن که ما در ابتدای جلسه یک
نکته ریز را که از پیشیم گدوت شدن قاطی شدن به این ترتیب هستن که ای هستن که ما راجع به وقتی که میگیم کی داون و کی اپ و امثال از اینا، ای هستن که زمانی که از کیبورد کامپیوتری خود، نه یک ماوس، درست هستن از پیش ما گدوت شدن، ماوس نه، یعنی از کیبورد کامپیوتری خود یک کلید را فشار بدیم، در او زمان چی اتفاق افتن و زمانی که دست خود از روی آن کلید بالا کنیم چی اتفاق افتن و زمانی که امو کلید فشار داده گرفته، مثلا روی انتر دست خود میگیریم و الا نمیکنیم، در او زمان چی اتفاق افتن. کیپریس ای هستن، نه یکی توسط ماوس، ببخشید ما بازم معذرت خواهی اینم توسط ماوس نیستن که مثلا لفت کلیک و رایت کلیک شما پریس کنین، توسط اسلانم دوباره ایونت های مانند کی داون و کی اپ و کی پریس و امثال از اینا زمانی استفاده میشن که شما بیاین چی کار کنین، یک کلیدی از کیبورد کامپیوتری خود پرس کنین. مثلا ما در اینجا یک متن را در اینجا خیلی ساده تعریف کردم با یک وریبل را تعریف کردم. اگر ما بخوایم برای کی پریس، یعنی برای از اینکه ما بخوایم که کی داون یک کلید را در اینجا انتر کنیم، میایم در اینجا بخش دیگر را مد نظر میگیرم که اینپوت. البته شما اینپوت داشتین یا هر چی که داشتین در قسمت بالای ما ببینیم که حالا تحت نام علامی قسمت سرچ داشتیم اینپوت را، حالا اینپوت را سرچ ماندیم به می ترتیب، اینجا اینپوت سرچ ماندیم به می شکل. شما میتونین که هر چی بگذاریم به می شکل، اختیاری هستن، یعنی شما میتونین که هر بخش دیگر را هم مد نظر بگیرید و در قسمت پایینی هم میتونین که بنویسین که اینپوت دات، درست هستن. اگر احیانا شما همچون گزینه رو ماندین، البته من خوبتر هستن که سرچ بگذارم دیگه، سرچ دات. در این قسمت زمانی که شما دات میگذارین نوشتن که add even listener. خب در اینجا شما میایین می نویسین که حالا اینپوت باشن یا کلیک باشن یا هم در اینجا گزینه تحت عنوان کی داون هستن. در صورتی که کی داون اتفاق افتاد، بیاین یک فانکشن را برای ما ایمپلمنت کنن، پیاده سازی کنن که این فانکشنش شما مد نظر میگیرین که مثلا در حالا console.log مثلا a key was، مثلا حالا شما چی هر چی خودتون خواستین میتونین بنویسین a key was pressed. حالا اگر در قسمت فایل مورد نظر بیاییم، در اینجا شما اگر در قسمت کانسول بیاین، چون از این خاطر نتیجه در اینجا نشان نمیدن، در قسمت کانسول میایین و اگر در اینجا یک کلید رو ما پریس کنم، به این ترتیب هر باری که یک کلید پریس کنیم در اینجا اعداد به این ترتیب، ما فقط W یا هر عدد دیگری که میزنم به اینجا فقط میگن که اکی پریس. حالا کلید هایی که در اینجا پریس شدن و امثال از اونا در روی ازی گزینه اگر شما حالا در قسمت لوپ، چون از این خاطر تکرار میشن تا زمانی که ترو باشن، به این ترتیب کلیک کنیم به این شکل میاین. اگر ما انتر از کیبورد میزنیم، ببینین ما انتر از کیبورد پرس کنیم، هیچ اکشن یا هیچ عملی را در اینجا نمیبینین، ولی در اینجا اعداد از 33 در حال حاضر 33 هستن. اگر ما در اینجا بیایم روی این گزینه کلیک کرده و دوباره در اینجا هر باری که هر بتنی را کلیک کنم، به این ترتیب برای ما همچون بخش را نشان میدن. لذا ای از بخش کیپرس هستن و دقیقاً حالا میایم روی پروژه را کار کنیم به این شکل که در قسمت پروژه ها به چه صورت استفاده میشن، یعنی در قسمت پروژه ها ما به چه صورت از استفاده کنیم، یعنی به صورت عموم. خب در قسمت بعدی یا بخش بعدی از این میگذرم چند وریبل تعریف کنم، این رو پاک کنم و یک وریبل دیگر تحت نام حالا products میگذارم مساوی به document .get element by id. حالا شما میتونین که ما اصلا چون از این خاطر اگر در قسمت بالا ببینین در اینجا ما دیگه اینجا آیدی داریم، درستن؟ آیدی داریم ولی تعدادی چی که هستن در اینجا، تعدادی حالا ال آی ها یا الیمنت هایی که در داخل هستن زیاد هستن. لذا در اینجا لازم هستن که ما دات گت الیمنت بای آیدی بگیریم؟ نه خیر، ما میایم این بار از یک بخش دیگه استفاده تحت نام کوئری سلکتور آل. خب کدام کوئری سلکتور ها رو کار کنیم؟ ما میگیم که در صورتی که آیدی چی بودن، آیدی
پروداکت لیست بودن. از اینجا آیدی مورد نظر را گرفته در اینجا میاریم. میگیم که در صورتی که برو داخل چی پروداکت لیست ما در ابتدای ازی باید هشتگ 100% بینید. در اینجا برو در داخل آیدی که به نام پروداکت لیست هستن و ال آی هایش را برای ما بگیم. خلاص. یعنی شما میتونید که اگر در داخل ال آی بازم کدام تگ دیگر بود شما میتونید که در او را هم نامش در اینجا لیست. یک وریبل دیگر را در اینجا مد نظر میگیرم نو ریزالت به می شکل. نامی چی هستن؟ نامی وریبل ما هستن مساوی به document.getElementById. در اینجا شما میتونید که با هر .getElementById اگر خواستین مثلا بای آیدی بگیرین بای کلاس بگیرین. البته آیدی رو ما ترجیح میدیم. باز در اینجا می نویسین که نو ریزالت. البته این نو ریزالت با این نو ریزالت فرق میکنن. این نو ریزالت که میاین از نام چی هستن؟ از این قسمت هستن. یعنی یک آیدی داریم که در صورتی که اگر نو ریزالت آمدن در اینجا مستقیما نوشته شده not found، یعنی چیز را یافت نکردیم به این ترتیب. خب این از این. حالا ما چی کاریم؟ میگیم روی سرچ ما زمانی که کلیک کردیم روی سرچ کدام بخش هستن؟ روی زی باکس. این روی زی باکس ما هر آن چیزی را که ما نوشتیم فرق ندارن اس نوشتیم بیا در اینجا از میان از اینا بررسی که هر کدامش بود در اینجا لیست کو دیگه بمیبن. خب به مو خاطر هستن که ما در اینجا چی کار را انجام میدم؟ میایم در این قسمت یک سرچی که در بالا تعریف کردیم search.add even listener در اینجا چی میگم؟ برای ما زمانی که کی داون شد به این ترتیب یا کی داون نمیگذاریم کی اپ میگذارم یعنی کی اپ. در صورتی که کلیت پرس کردن ما در او کار نداریم. وقتی که کلیت اعلا کردن در اونجا برای ما ریزالت بدیم. درست هستن؟ به این شکل. خب در اینجا چی اتفاق افتاد؟ همچون فانکشنی را برای ما پیاده سازی که فانکشنش چی هستن در این قسمت شما میایین اولا خوب باید در اینجا یک پارامتر تحت نام ایونت پاس میدم. حالا شما میتونین که یک پارامتر ای بگذارین ایونت نگذارین ای بگذارین به این ترتیب در اینجا و در این قسمت میگذارم که حالا یک وریبل دیگر را تعریف کنیم چون به خاطر از قیمت ها را در داخل از این بگذارن. مثلا در اینجا نشون که search value مساوی به ای دات ای از کجا آمدن؟ از داخلی از این بخش. چرا؟ به خاطر از اینکه هر باری که ما در اینجا میایم لیست ما زیاد هستن در داخل ای به اساس از مو بیاین در اینجا کار کنیم. خب ای دات تارگت یک پراپرتی هستن و در عین حال دات ویلیو دات در اینجا گزینه تو لوور کیس. شما همگیتان با این فانکشن آشنایی دارین. تو لوور کیس لوور کیس وظیفه چی هستن که هر آن چیزی که در داخل اعظمی بخش مورد نظر اگر ما با حروف بزرگ نوشتم یا با حروف خرد نوشتم اگر خرد بودن خرد اگر بزرگ بودن باز برای ما در حروف خرد تبدیل کنن به این شکل. و در اینجا یک چی دیگر را هم میگذارم که حالا let found در اینجا found مساوی به false یعنی چیز را ما در داخل از این بخش نداریم. یعنی به صورت پیشفرض فالس باشن که بعداً بتونن که ترو شدن. در صورتی که ترو شد بعداً ایر برای ما نشان میدن این بخشه میگم که مثلا کدام چیز یافت نشد. درست هستن؟ در اینجا حالا نوبت به این میرسن که شما بیاین یک بخش را یا دانه به دانه تمام محصولات خود بررسی کنین و ببینین که آیا همین محصول شما در داخل از این بخش وجود دارن یا خیر. که این بخش هم بخش شبیه سرچ هستن. ببینین در قسمت بعدی یا بخش بعدی در اینجا ما باید برای هر پروداکت چون پروداکت ما زیاد هستن که ما در اونجا پروداکتس ماندیم از چی استفاده کنیم؟ از فور ایچ استفاده کنیم و دوباره از امو فانکشن مورد نظر را کار میگیریم. میگیم برای هر پروداکت ما چی کارهایی را انجام بده؟ بیاین اینیمیر سرچ کنین. هر باری که هر بتنی که سرچ میشن میاین در اینجا شما بیاین بررسی کنین. ابتدا یک وریبل را تعریف کنیم تحت نام پروداکت نیم. در صورتی که پروداکت نیم ما مساوی به چی البته وریبل هستن دات پروداکت دات تکست کانتنتش که همگی ما و شما با تکست کانتنت یعنی محتویات داخلیشی باید اولین کاری که انجام میده در لوور کیس تبدیل کنین. تو لوور کیس در لوور کیس تبدیل کنین و بعد از او بیاین مقایسه کنین. اگر
در اینجا اگر پروداکت نیم ما دات یک بخشی را داریم تحت نام اینکلود یعنی شاملی چی بودن؟ سرچ ویلیو که ما در اونجا داشتیم. اگر مساوی با سرچ ویلیو بودن در او صورت چی اتفاق بیفتن؟ بیاین این کار را انجام بدن. چی کار را؟ پروداکت دات استایل همگیتان البته در اینجا میدانید دیگه. استایل دات در اینجا دیسپلی را از نوع چی میگذارم؟ دیگه ای اختیاری هستن که شما چی میگذارین. ما در اینجا ماندیم product dot style display شی یا اینلاین میگذاریم، ولی ما بلاک میگذارم به این ترتیب. کسایی که راجع به بلاک ها و مثلا دیسپلی از نوع بلاک باشن، دیسپلی از نوع اینلاین بلاک باشن. و found که در اینجا ما داریم گزینه found هم مساوی به true قرار میدیم. else در غیر از این صورت چی اتفاقی بیفتن؟ بیاین در اینجا product دات همین گزینه بالایی رو ما چی میگیرم؟ کپی میگیرم به این شکل. کنترل سی در قسمت پایینی میاییم و از اتریبیوتی چی میگذارم؟ نان، یعنی اگر نبودن دیگر نشان ندی به این ترتیب. کی از بخش چی شدن؟ به این شکل. خب ای از این بخش البته در حال حاضر باید یک مقداری در اینجا عملیای ما در این قسمت کار کنیم. ببینید که در اینجا ما یک بخش را کار کردیم. در اینجا مثلا ال بگذارم به این ترتیب لپتاپ میایین، دومی رو بگذارم، پی رو بگذارم به این ترتیب. یعنی همون لیست هایی که در اینجا هستن شبیه یک سرچ باکس میایین. اما زمانی که یک حروف الکی نوشتنم در اینجا برای ما چیز را دیسپلی نمونن. ما چی کار کنیم؟ باید در اینجا یک شرط دیگر را بیرون از شرط ایف در اینجا از شرط ایف که در اینجا هستن میبراییم. در این قسمت میگیم چی کار کنیم؟ در اینجا یک شرط دیگر را مد نظر میگیریم، میگیم که found که ما داشتیم found، البته با found با دی گذاشتیم یا با تی گذاشتیم. خدا یار جانش. یعنی اینجا مریم اگر می بود باز میگفت که اشتباه داشتن. این مریم نبودن شما چی نگرفتین؟ ایراد نگرفتین. مریم نه، ماری. خب در این قسمت میایم چی کنیم؟ فاوند اسلامیم و بعدا در اینجا میایم میگیم که نو ریزالت ما دات از قسمت بالایی کپی میگیرم میرم یکی میگیم که استایلش دیسپلیش بلاک شود. در غیر از این صورت در اینجا ایلز چی اتفاق بیفتن؟ بیاین نو ریزالت ما دات بخش استایل ما دیسپلیش از نوعی حالا نان باشن بایرایی. اگر فاوند شد دیگه یکی نشان داده نشن، اگر نبودن برای ما نشان بدن. ببینید در اینجا ما اگر چیزی را در اینجا درج کنیم در اینجا میگن که not found، اما اگر بیایم LAP حالا لپتاپ در اینجا مد نظر میگیرم لپتاپ میارن. اگر یک کلمه دیگر در اینجا اضافه کنم در اینجا مو نتیجه چی رو میارن برای ما؟ نتیجه بخش گزینه HTML را که در اینجا به نام no product found و میترتیب در اینجا این گزینه را برای ما نشان میدن که ای از قسمت چی شدن؟ از قسمت بخش پروداکت ما ببخشین و بخش کیپریس ها بودن که در اینجا وظیفه کیپریس را در اینجا ما کار کردیم و استفاده کردیم. این هم از درس جلسه امروزی ما که در اینجا